سلام، من یاشارم. خوش اومدید به قسمت 15 داستان بازی از کرید والهالا که اگر خاطرتون باشه در قسمت قبلی همراه با هم بخش اولیه ماموریت‌های سیروپ شایر یا همون سیروپ شایر خودمون رو کامل کردیم و همراه با ایوار و چلبرت یا چلبرت اگه اشتباه نکنم، آره چلبرت که خب باباش بود، و یک شاه به نام رودری قراره که یه صلح دوستانه بینمون ایجاد بشه. خب رفقا، اول از همه اجازه بدید بریم توی قسمت اسکیل ها و 4 تا لول 4 تا انگار اسکیل پوینت داریم، بریم اینا رو پیدا کنیم ببینیم چی میتونیم براشون بزنیم به درد بخور باشه. اسکیلای بزرگ که دیگه حقیقتا من از باقی هیچ کدوم دیگه خوشم نمیاد. اینجا بزنم آتیش بودین، نه پویزن بیلد اپ چیز بعدی هم نیستین. اسکیل بزرگا من چیز خاص دیگه آنچنانی نمونده که بخوام بگیرم، مثلا مثل اینا این ارای انفورسمنت وقتی که شما اون چیزتون رو پر کنید که رسما اصلا به این نیاز پیدا نمی‌کنید، یا این اراولی هم اصلا چیز به درد بخوری از نظر من نیست، و حتی این اسپریت بش و اون به درد بخورا رو من همه رو ترجیحاً یعنی احتمال زیاد گرفتم، چون یکی دو بار انگار چک کردم چیز خاص آنچنانی نبود. من بیشتر مثلا اون فایر رزिस्टنس ها رو دوست دارم، یا مثلا شانس ضربه اساسی زدن ها رو دوست دارم، یا حتی خون رو دوست دارم. چیز بدی نیست، هرچی اچ پی میره بالاتر به نظرم همچین ایوار تانکتر و مشیتر هم میشه. خب این چیه؟ میل رزिस्टنس هم چیز به درد بخوری نیست، مخصوصا الان که لول خیلی خوبی داریم و دمیج خیلی پایینی دریافت میکنیم. به نظرم خیلی چیز جذابی نیست. این برده رو بکن هم چیز بدی نیست، ولی حقیقتا من خیلی باش حال نمیکنم. اونای دیگر رو بیشتر دوست دارم، با اون لایت بو و اون هانتر بو رو بیشتر دوست دارم تا پرداتور. و این چیه؟ لایت شیلد هم فعلا به دردم نمیخوره. چند تا لول دیگه داریم؟ 2 تا لول دیگه داریم. خب این چیه؟ این چیز جالبیه. پایزن بیلد اپ چیز خوبیه بده. و این که فهم کنم آره اویژنه، این هم رنج دمیج. یه رنج دمیج هم بگیریم. نظرتون چیه؟ فقط یه دونه دیگه مونده. با اینا رو یه نگاهی دیگه بندازیم ببینیم چیزی از قلم نیافتاده باشه. شاید یه چیز باحالی بود که نگرفته باشیم. خب به نظر چیز خاصی نیست. این چیه؟ اساسینیشن دمیج که اصلا بی خوده، شما همه رو میتونید درجا با اون اسکیل درجا اساسینیت کردنه بزنید لتو پار کنید. این چیز بعدی نیست، چون من کلا هانتر بار رو دوست دارم. بعد نیست مسیرمون رو به سمت این باز کنیم. یکی اینجا میگیریم که در نهایت خواستیم، بعد با 2 تا اسکیل اینجا اینو کامل کنیم. تو این میتونیم یه چرخی بزنیم ببینیم چیز خاصی. یه دونه اسلحه جدید به نظر گرفتیم، چی بوده خاطرم نمیاد که 2 روز گذاشته. آها این کات فارچ اسپیر رو گرفتیم وسط جنگ بود فکر می‌کنم با اون یارو مرتی که قدرتش چی بود. یه توضیح بهتون بدم شاید بد نباشه. کات فارچ وقتی که داج میکنین از پشت سر دمیج میزنه. خیلی خوب، اینم که کوئتسمونه و اکتیو هم هست. بریم سراغ باقی داستان بچه‌ها. خیلی جذابم میشه این قسمت، مطمئنم خوشتون خواهد اومد. بریم ببینیم اوضاع است چه قرار میشه. به نظر خونم کم داریم، بد نیست که اینا رو هم برداریم. از زمانی که بازی رو گذاشتیم روی سخت ترین درجه یه مقداری دیگه بازی چالنجینگ تر شده، درد خیلی کم، چون همونطور که قبلا هم گفتم خیلی چیز آنچنانی نیست. خب ایوار اینجا نشسته، ای صحبتی باش بکن ببینیم اوضاع از چه قراره. Ivar, It is done. Peace, eh? And now everyone is shitting themselves with happiness. if not happiness, then relief. Have you seen Chilbert? I want to pass on the good news. He asked me to go hunting earlier, but I am in no such mood. عجب، به نظر رفته شکار. بریم توی تنتش ببینیم پیداش میکنیم یا نه. شاید این تو باشه، ولی که از اینجا نیست. بریم بپرسیم ببینیم اوضاع چقدر. از این یارو بپرسیم اول از هم. I'm looking for Chilbert. Have you seen him? Last I saw he was sharpening arrowheads. عجب، پس مثل اینکه واقعا رفته سراغ شکار کردن. خب با این آقای اگه صحبت کنیم بچه‌ها. Hey, Eivor. Have you seen Chilbert? My brother saw him last. خوابه. Drunk as a mackerel, isn't he? Celebrating the peace. Got started early. Wake up! Huh? Where is Chilbert? Bert? که مست. Did none of you see Chilbert? Only him, Drenger. You will have to wait until he sleeps it off.
خب اینجا اگر قدرت کلامتون قوی کرده باشید که من ویدیوشو ساختمشون دادم، اینجا میتونید ازش کمک بگیرید که چطور میتونید این آقا رو بیدار کنید. Does he often get this soaked? By all the gods, he does. Twice a week. Once for 3 days, another for 4. Then twice on Sundays. برام. And when you need him to sober up, what do you do? Keep this to yourself, but once or twice when I needed a quick word, I dumped him in a lake. It's worth a try. دقیقا. خب Must be some way I can wake this drunk. دو تا راه داره. یکی این که خب طبیعتا بریم بندازیمش تو آب، یکی این هم که عرض کنم خدمتتون تورچتون رو دریارید. همون عرض کنم خدمتتون چی میگم به فارسی اگه گفتید تورچ به فارسی چی میشد؟ مشعلتون رو دریارید و بعد آتیش بزنید بهش، یعنی آتیش برد کنید سمتش. میگه منو چرا آتیش میزنی؟ از خواب بلند میشه. این هم یکی دیگه از راه دیگه است، ولی خب ما به همون روش وانیلا انجامش میدیم و میریم یه ذره خیسش کنیم ببینیم از خواب بلند میشه یا نه، که خب طبیعتا بلند خواهد شد. آها اینجا باش. بیا بیرون بابا، بیا بیرون. معرکه درست کردی برام. چی 3-4 روز میخوابه؟ A nice nap? That's a low thing to do to a man. I am looking for Chilbert. The soft Saxon boy The next alderman, yes. said he was going hunting to bring back a feast for Ivar and the rest. I know he went hunting, but where? Round the mouth of a cave nearby. Follow the stream up the mountain, south of here. That's enough to go on. Thank you. خب همونطور که دیدید متاسفانه همین رودخونه رو گرفته رفته بالا، بنابراین ما هم همین کارو میکنیم، بریم ببینیم پیداش میکنیم یا نه. 3000 بابارم صدا کردیم اومد و همین مشی رو دقیقاً نکنیم کنار این رودخونه کوچولو، رود کوچیکی که از اینجا سرازیری رو اگر دنبال کنید میرسید به جایی که باید برسید. و اگر اشتباه نکنم از اینجا یه راهی داره، یه جاده از اینجا یه جاده کشیده شده که میتونیم بریم سراغش و بی درد سر پیداش کنیم. هر وقت هم اگر دیدید مشکلی دارید دوباره از سونرتون استفاده کنید بچه، یه نگاه کلی بندازید میبینید که اونجا یه دونه غاره که قراره بریم توش و ببینیم که اوضاع از چه قراره. خیلی خوب بریم جلوتر. اینجا پر گرگ هم هست بچه ها. اسب منو میزنین؟ اسب منو میزنین؟ خب قدرتی چی دارم؟ یه جا خالی بده فعلا، بذار ببینم اوضاعتون از چه قراره. یه دونه تبر رو نیست. آها کلا آی باریکلا. این هم یکی دیگه از قدرتی باحال بازی بچه‌ها. بزنم یه بار دیگه بزنم براتون. فقط خیلی اینتون دقیق باشه و کسی هم طبیعتا نزنتتون. یه دونه در والگیری میزنیم کله باباش و بعد کله جونم. عجب قدرتی خفنی هم هست. آی باریکلا جونم. بابا حالات خیلی خوب. تو هم هستی هنوز؟ بشین میریم بچه بابا، بشین خدافظ. این هم هستید. خیلی خوب زدیم لیشون کردیم، باید بریم داخل غار. طبیعتا پس بریم داخل غار. 3000 نمیدونم زنده مون یا نه. بله زنده. همینجا وایسا مثلا. خب همینجا وایسا، جایی نرو تو بریم. این تو اینجا This doesn't look good. یه زمین خونیه. سر قارچ مارچ هم هست اینجا بخوریم، خونمونه زیاد کنیم. خب از اینجا بریم تو. اوه اینجا هم خونه. عشان لازمه یا نه من نظرتون؟ فعلا که همچین روشن همه جا. اینجا هم آبیه به نظر. اینجا خون ریخته، پس همین سمت بریم. طبیعتا ما دنبال خونه باشیم دیگه. یه اودین سایت بده ببینیم چیزی دیده میشه. نه چیزی که دیده نمیشه، ولی که میتونیم بریم جلوتر ببینیم چه خبر میشه. اونجا هم خون ریخته. یه دونه گرگ هم اونجاست، از اینجا میتونیم بزنیمش. آمردی کنیم در حقش. استان شدیم همون استان شدیم. از اینجا من نمیتونم بزنم، اصلا اینجا رتیتت میکنم و یالله سلام علیکم. یه جا خالی ناناز، یه قدرتی، یه الیکتر بزنم. اوه در رفت. اوچ آمون باش بچه. آی کلا. یه جا خالی دیگه. خداحافظ دوستان عزیز. اینم برات.
یکی دیگه اینجاست. آخ یکم زود جو خواهد بزنم پریش میتونم بکنم. کجا میری؟ رفیق شدیم اما اشین ببینم با چی بزنیمش؟ با چی بزنیمش بچه؟ با این میشه زدش؟ چه جا خالی دادی؟ چه باحال بود. چه جا خالی قبلی دادی. اینو از این گرگه بعد اون قدرتی همون اون پایین رو ببینید تا ته صفحه داشت بر میشد. خب بریم جلوتر ببینیم این چلبرت اصول اینجاست یا نه. خب اونجا که جایی نیست که چلبرت هستش طبیعتا. یه دونه صندوق بوده. بریم برتر ببینیم چی پیدا میکنیم. اینجا هم چیزی به نظر نمیاد. آها خورد خونه اینجاست. بریم جلو ببینیم چی میشه. اینجا سنگ گذاشته. اما پشتم چیزی هست. پشتم چیزی هست. چی میتونه باشه؟ آه چلبرته. چی شد؟ Chilbert, you live. Stay quiet. You're badly hurt. چاقو زدنش. A dragon on the hilt. Guards the Britain crest. Keep breathing, boy. Oh, you haven't got long. I will take you back to say your goodbyes. آخ بیشاره. چلبرتو زدن. چاقوش هم یه I can get چاقوی you to the others. I'll go easy. عرض کنم خدمتتون که چاقوی بریتانیایی بود. مشخصه یکی براش تله دوخته و پدرشو در برده یه جوری. بریم از این ور رد چیم و ببرنش بیرون نجوکی شده. خب این ور که نبود فکر کنم این وره جا اشتباس مسیرش. این ور که نیست. آها این ور. آره از اینجا باید بریم بالا. Save your strength. بریم ور دوباره از اینجا بریم بیرون. از اینجا نمیشه. از این بغلش فکر کنم میشه رفت. آره از این بغلش میشه رفت. اوکی بپر پایین. برو بریم سمت نور. بیچاره رو زدم. پسر خیلی خوبی بود. آخ کی کشتش اینی؟ Hush. Hush, Chilbert. We'll soon be among friends. دارش اینجا. Here, faster this way. Just breathe, Chilbert. We'll soon be there. بیچاره. بودو بازشو بگیر. چلبرت رو متاسفانه زدم بچه هم طور که میبینید و اوضاع خوبی هم نداره. به نظر نفسهای آخرش هم میاد. لعنتی ها. بریم پیش ایوار در اصل. Some help here! Ivar! Leonard! By the hand of Thor! Is that the... Eivor, what happened? No! You foolish boy, what did you do? I found him deep in a cave beset by wolves. Ivar. Easy, boy. Easy. Ivar. چی میخواد بگی؟ Get me an axe right fucking now! Ivar. He's gone. An axe! His God will take him as he is. Axe or not. Go to your God, boy. And I will sing for you in Valhalla. This was no wolf. Tell me what happened. کار بریتانیا بوده. این یعنی جنگ. ما متاسفانه موفق نشدیم که چلبرت رو سر بلند کنیم به اینجور چیزا. We were fools. An Aetherling was entrusted to us in time of war. We did not protect him. I taught him to protect himself. Not well enough. This was stuck in his chest. The Britain's dagger. Rhodri! But why? You murdered his brother. Did you think he would let that lie so easily? I told you he was a trickster. Peace was never his goal. He takes blood for blood. Bishop Deolav! Over here. The walls of his fortress will not protect him. I will sheath this dagger into his lungs. We must move fast then. Attack before Rhodri can revel in his trick.
No mercy this time, Wolf-Kissed. You spared that wet turd Leofrid. We will not spare Rhodri. I swear. Lord above, what's happened? Chilbert! Murdered. May the Lord who frees you from sin save you and raise you up. Sent the boy's body to his father. We'll want the Christian burial. Lady Angharad said Rhodri is holed up in Causto Castle. That may have been a lie or a tiny slip. Either way, we should find out. There is a spot near the fortress to set up camp. We will scout it together. برو بریم. A good plan. We go now. Fine. And remember, leave Rhodri to me. باش. دهنشون سرویس. اعصاب هممون رو به هم ریختن. چه ایوار چه ایوار. خب اینجا یه دیالوگی هم به نظر با این آقا داریم. How are you holding up, Bishop? I am gutted by this loss. Chilbert would have made a good elderman, and one day a fine king. A king forged by Viking battle wisdom and Christian compassion. A formidable man he would have been. متاسفانه از دستش دادیم. واقعا پسر خوبی بود. خیلی خوب. سوار هستیم بریم. دو تا لول اپ هم شدیم بچه‌ها، یعنی یه دونه لول اپ شدیم، دو تا اسکیل پوینت بهمون داد. بعد میتونیم ازش استفاده کنیم. You men, mount up and follow me. There's work to be done. برو بریم. ما منطاب هستیم دیگه. سوار سزار باباییم. برو بریم. I should have seen this coming. I should have known he would come for the weakest of us. You opened a bloody wound when you killed Rhodri's brother. Anything worth doing must be paid for in blood. لعنتی. از دستش دادیم ولی خب چاره‌ای نیست. بعد بریم انتقامشو بگیریم. You told me Rhodri gave you that scar on your face. Is it a story worth telling? If not worth telling, it is worth remembering. Years ago, I was headed back from the Western Isle. They have got fighters there. I had taken a bit of a beating, put me in a surly mood. I wanted blood and silver, nothing more. So, me and my Drankir, sailing along the coast of Kemri, see a nice spot for landing, covered in mist. We drag our ships ashore. And just then, a cry came from atop a hillock. The troll-cursed Britons. The fog clears a bit. And there they are, all lined up. The biggest one calls out, "I am Rhodri, king of this land. That means shit to me." I scream back. I give my boys a nod. And we raise up our axes and charge before they take a breath. We have the numbers. The Britons are clever. It's marshland. The bog catches our boots, sucks us to a standstill. One by one, Rhodri cuts us to bits. He gets to me, lays his blade at my cheek, and gives me this nick. Leave this land and give your people fair warning, he says. Tell them King Rhodri gave you that cut. Hen shit, I say. Rhodri laughs and lets me go. Quite a story, Ivar. Son of Ragnar, killer of kings, conqueror of England and the Western Isle. You have lived a saga worth 10. That I have. عجب جالب بود. همونطور که دید رودری زنده پدرشو در آورده تو اولین جنگی که با هم داشتم و خب طبیعتا خیلی از دستش That عصبانی. sweat-sopped slug is just beyond those walls. May only be defeated by a dragon, my itching ass. He'll meet one all right. Send a message to your men. We can build a camp here and lay plans for a surprise attack. شب شد یا تا فردا شد. یه جنگ اساسی در پیش داریم بچه‌ها. خیلی خفن. یکی از بودم میشه گفت جذاب ترین جنگ‌های بازیه. Ivar's men waste no time. They're eager to pay out our revenge. خب همونطور که می‌بینید افراد ایوار هم رسیدن و آدمای مختلفی هم اینجا می‌بینید. دو سه تا دیالوگ هم فکر می‌کنم داریم اینجا اگه اشتباه نکنم. و یکیش فکر می‌کنم این سمت یه آقایی بود. من نمیدونم اومده هست یا نه چون این برن.
اگه یادتون باشه فکر کنم یکی از اینا رو ما نجات دادیم. این بود؟ I've been waiting to get back at these Britons ever since you broke me from that cage day. دقیقاً. The time is nigh. این دقیقاً همون شخصی بود که حالا بهتون گفتم قبلا رفتیم از اون چیزا نجاتشون دادیم، از اون کواری استون فکر می‌کنم رفتیم نجاتشون دادیم. الان اومدن و میخوام که یه انتقام جدی بگیرن. I am ready. What in the name of Loki have you done? Called in the dragon to help me slay Roderi. Now what say you, Wolf-Kissed? نه تو جدید زده Are you بچه‌ها. ready for war? بله 100%. Rally the men, Ivar. Let's have at it. It is a good day to die. The gate looks to be well defended. My men are loading a cart with cauldrons of oil. We will blast right through that fucking gate. برو بریم. چقدر جذاب جنگ واقعا. تو بازی البته. یه تبری هست بچه، دقیقا همین تبریه که وانیلاس، یعنی ایورم بعضی وقتا پرت میکنه و اونا دقیقا میتونید پیداش کنید. یا از من تو ویدیوی چیزا نشون دادم بهتون، اگه بخواید مثلا دیگه تبرتون دقیقا واقعی باشه میتونید سراغ برید که من خودم دوستش دارم. Roderi! Show yourself! I am here, boneless Ragnarsson. How is it you come in force when our peace has been concluded? Do not mock us, whore son! You splattered blood on our peace with the butchery of young Chilbert! Speak what nonsense you please, Dane. If you mean war, our defenses are sure. Gaze upon my face, king of crow food, and meet the dragon that will devour you! I see a spent old man playing at serpents. Enough talking, Ivar. Bring the oil cart and set the fires! When I am done with Roderi, I will tear the fat from his shanks and use it to fry our bread. خیلی عصبانیه ایوار. خب بچه این شما و این هم کسل خواستو اینا رو بزنیم، لطو پارش کنیم. حمله، حرکت. همونطور که میبینی از جلو داره آدم میاد، بنابراین ما هم وقت بریم وسطشون و طبیعتا همشون رو میزنیم، رتته میکنیم. خب این نقطه قرمز که میاد بچه بهتره که بپرین کنار، حواستون باشه و خیلی اوکی یکم تاریکی خوب دیده نمیشه، ولی که دوباره قرمز شد میپرین بیرون و باز که انگار خالی شد بعد اون وقت میکنیم. بچه حواستون باید باشه. یه دونه استان خفن زدیم جونم. حالا دیگه اینجا مال ماست بچه ها. برای اینکه چی؟ برای اینکه ما دیگه الان سمی هستیم و کسی نمیتونه جلومونو بگیره. تو هم میخوای آدم های منو میزنی؟ با هم شما رو ببینن دوباره فدار یکی اونور افتاده اجازه بده. خیلی خوب اینم از این. بریم بچه ها، بریم بده من اینو. بودو ریس کن الیکو بگیر. خیلی خب باز دوباره که چی شد باید حرکت کنیم برید جلو. امیدوارم این یارو ما حمله نکنه. اینجا سپر داشتن هم بچه کمکتون میکنه، حواستون باشه فقط اگه زمین قرمز شد حتما چی الیکو بگیرید که دمیج بهتون نخوره و بتونید سریعتر اینو ببرین جلو. هر وقت اینو نکن قرمز شد یکی رو از دست دادیم متاسفانه. حرکت با آدمای بیشتر نیاز داریم، ولی خب فعلا کاری چارش نیست متاسفانه. باید ادامه بدیم تا بعد ببینیم چی میشه. ریس برو چیزی نمونده. برو فقط یکم دیگه. زمین قرمز نشه خوبه. برو خیلی خوب. فرار. اوکی چی بودیم؟ شما بینم عقب برین عقب. اوه قرمز شد. بزن ببینم با چی میشه زد. بذار آها اینو باید ایگنایت کنیم بچه، حواش نبود. ایگنایت الو فرار. حالا منتظر میشیم تا چی؟ بیبی یه جا خالی خوشگل یکی دیگه که آتیش نگیریم جونم. برو بریم. اشار گیمز اومده که آتیش رو بهتون تقدیم کنه. بیا اینجا بشین ببینم بابا. یه بیبی. نفر بعدی کیه؟ خداحافظ. اینم برای تو.
نخورد. خب اینو میزنم. یکی دیگه هم هست. خب حالا باید بریم بچه چیزها رو بزنیم، حواسمون باید باشه. این چیزها میزنم بچه. اوه اینا خیلی قویه. اینا بریم بزنیم. آخی دقیقاً همینا رو گفتم. اینا باید سریع بزنیم. اینا داستان میشن. میتونید این چیزاشون هم بزنید دقیقاً همون اتفاق میفته. اینا هاشون. بعد دیگه نمیتونم بزنم. یه قدرتی خدافظ. این برام یکی دیگه است. اینم بزنیم. میشه پایین. اینم از این. خیلی خوب. یکی دیگه هم هست داره میزنه. از کجا داره میزنه؟ چرا نمیتونم ببینمش؟ اینه شاید نره. آخه چه باید میگم؟ از پشت. آی بارکلا. خیلی خوب. اینم از این. بفرمایید. خب بعد در بعدی رو باز کنیم بچه. طبیعتا باید بریم بالا، یا باید از خود در بریم بالا، یا باید از این بغل مقاله حرکت کنیم اگه اشتباه نکنم، که خب راه‌های مختلفی داره. ما هم طبیعتا یه ذره از در و دیوار میریم بالا که اگر اشتباه نکنم از اینجا راحت بشه رفت بالا دیگه. آره بالاتر بپریم بارکلا. سلام علیکم. خداحافظ. یه بیبی این چیزا رو بزنیم بچه. ببینید. آها ایو آها داشت به کنار. من با شما کاری ندارم. چی میگی تو؟ بیا جلو ببینم چی میگی. بیا چاقوکش بیا. بشین ببینم بابا، بشین ببینم. نفر بعدی کیه؟ کی میخواد به من تیر بزنه ببینم چیکار میکنه. اومدی عمو جون. یه جا خالی ناناز دیگه. بعد با الیک میگیریمش که دیگه نتونه فرار کنه. خداحافظ. دوباره یه جا خالی. یه دونه پری الان اینا اجازه بدی. خب آتیش گرفت. اوخی نفر بعدی کیه؟ خداحافظ. یه جلو. آخ جاخال دادم که. چجوری شد که این نخورد؟ بچه من متاسفانه باید یکم اینجا قاطی کنم رو سر این پررو شدن. بنابراین یه دونه سمیاد آتیشی بزنیم بعد سم. یه بیبی. اسکول شد. اینجا فکر نمی کنم دیگه زنده بمونه. چه ایوار خفنه بچه نه؟ زدش دیگه. خب بریم جلوتر یا نه؟ داستان چیه؟ بعد داریم اون سمت You can explode jars blast through the gate. خب در باز نکنیم بچه، بعد داریم در باز کنیم طبیعتا. بذار داشتیم اینجا حال میکردیم با زدن بر وکس. تیران هم هر میتونید بگیرید بزنید به همینا که دیگه گندلات بازی در نیارن. وسط راه دو تا از اینا بزنیم دیگه، چرا که نه. کم شو. چی شد؟ کجا رو زدیش؟ من این برام آخه جاخال دادم که. خب بسته. خب بریم در باز کنیم. من اینجا جو میگیرتم حال میده این جنگیدناش. یادم میره که باید بریم در باز کنیم. بریزین تو بچه ها، بریزین تو. یه دشمن خوشگل اینجا میبینیم، پس بنابراین یه دونه سم میزنم و بعد میرم سراغش. بیبی یه دونه پرشی. باز دوباره چرا رفتیم؟ گام رو ببینم. اسکول. خدا فز برو بدرک. وای جالی داد. داداش بشین. تو هم بشین. هم آتیش هم سم. چی میخوای دیگه؟ بیل خفن‌تر از این میخوای؟ یکی دیگه. یه دونه از این بده. بچه گفت بشین ببینم. نفر بعد. بازم میخوای؟ شما بازم میخوای؟ اوه چه دقیقی. این اسلحه‌های کوچیک بچه ها
آدمای تک رو خیلی خوب میزنن خب، ولی اگه قرار بود مثلا این تبر بزرگم داشته باشم اینجا با قدرتی‌های با ضربای چیزش یه ذره بازترش پدر اینا رو من در میآوردم. خیلی خوب، بعد این جلوتر بچه‌ها طبیعتا بشین بچه قدت بلنده دیگه خبری نیست. خیلی خوب، یه دونه من ازین بزنم یه گم شو اینجا. خداحافظ. خیلی خوب، احساس کنم وقتش رسیده که چویی رو صدا کنیم بیاد. چویی کجایی پسر؟ اومدی؟ ای قربونت برم. بزن لهشون کن. یکی دیگه. یه نفر اون بالاست، میتونی بریم بزنیمش. میتونی از همینجا سونه رو بفرسته. سونه رو بابا. آرکلا بسر. خوب زدیش. سونه هم اینجوری به درد میخوره بچه. میتونی اونایی که مثلا از دستتون خارجه رو اینجوری راحت بزنید. خب اینجا همونطور که میبینید بعد این چیزا رو بندازیم. طبیعتا بعد این بغلیاشو بزنیم که یه ذره شاید سخت باشه با اینا، ولی که شدنیه. با پرداتور بو قشنگ نقطه‌شو میتونیم بزنیم. یه دونه از این سمت‌تر میتونیم وایسیم که بزنیم به اینجا و اکی. اوه الفرار ای بکل. خب همونطور که میبینید دو نفر جلوان. طبیعتا یه تیر میزنیم که بفهمم ما اینجاییم و بعد یه ذره عصبانی تر برخورد میکنیم. باشه برو گم شو. یه جا خالی خوشگل. یه دونه اساسینیشن دمیج. منو میزنی؟ خب شما ببینم. خب اینا رو چون با چیز زدم اصلا داداش بیشی برای باشه فعلا چون من ریوایف شی بعد بکشش. خیلی خوب بریم. یه تیرم خورده اینجا تو جنابم. خب اینجاش خیلی قشنگ میشه. You make a pitiful dragon. چه بولاخیه. زدش که یا خدا حاجی تو آتیشه. Bastard kicked me in the liver. I need some fresh air. خیلی خفن بود. چقدر خوب بود آجی، چقدر خوب. خب دست و کنسل هم بچه ها گرفتیم. اذان خود کردیم. این اذان برادرمون رگنار و از آنم به بعد اوضاع کم I felled the rotting old oak. He's not dead. No. I have something else planned. Spectacle, remember? خب بذار بره. اون که داره میمیره سریعتر تمومش کن. The man is dying. Come away. Let the Nordnir spin his fate. Oh no. This will be good. I have something specific in mind. A place and a method. Come. بریم چوری چی؟ All right. Let's get this over with. Load this lump of lard onto your horse and we will go. Take care he stays alive. باشه مشکلی نیست. فقط قبل از اون بچه همونطور که میبینید ما اینجا یه دونه چیز داریم، کتاب نالج داریم. خب کتاب آگاهی داریم که یکی از چیزاست و طبیعتا برای باز کردنش باید بریم اینجا یه دونه از این جارها رو برداریم و بعد بریم سمت همون سمت و از در پشتیش بریم داخل. یه راهروی بودن میشه گفت منفجر شونده داره که اینجاست اگه اشتباه نکنم. بله بعد از اون یه جا خالی خوشگل بدیم این سمت و بعد بیایم کتاب نالج رو برداریم که تراینگ اکس فیوری هم هستش. فوق‌العاده چیز خفن و درد بخوری هم هست. اجازه بدید بهتون نشونش هم بدم
و از این به بعد قرار ازش استفاده میکنیم. به جای این تبره که پرت می‌کرد بعد بعضی وقتا نمیخورد. این اتوماته بچه‌ها و به نظرم خیلی گزینه بهتریه واسه زمانی که می‌خواید مثلا تبر پرت کنید چند نفر بوکس دادن و این داستانا، که فعلا مثلا روی همین هارپونمون می‌ذاریم و بعد میتونیم اینو هم عوض کنیم مثلا به هر چیز دیگه، که مثلا یه دونه پیرسینگ شات هم میتونم براتون بزنم واسه زمانیه که می‌خواید یه نفر رو از پشت دیوار بزنید. فوق چیز خوبه درد بخوریه. یا مثلا فوکس آف نونیر یا ثورن آف سلامبر، اینا خواب آور فوق‌العاده چیزای خفن رو به درد بخورین که اگه بخواید تو گیم پلی مختلف ازشون استفاده کنید واقعا به درتون میخوره. خیلی خوب، این از این. اینو بشکن. اگه اشتباه نکنم اینجا یه دونه جعبه هم هست بچه‌ها. آره اینجاست و اجازه ببینم کدوم سمت دقیقاً. تقابلاست. معمولا از سیمتری به بعد دیده میشن و اگر الان دیده نمیشه احتمال زیاد به این معنیه که شاید طبقه بالاست. باشه ببینم کجا میتونه باشه. آها این فکر کنم اون رو سقفه اگه اشتباه نکنم، چون اینجا که راهی چیزی نداره که. این احتمال زیاد یا رو سقفه یا کف زمینه که حالا بعدا میریم سراغش، مشکل نیست. مربع نگهداری تمام مارکاتون از بین میره و بعد میتونیم بریم سراغ باقی است. رودری برمی‌داریم طبیعتا و بعد Where are we going? An overlook I found while scouting. A view, one fit for a dying king. عجب. There's no need for spectacle, Ivar. Let the man die with honor. No. He must die with style. عجب بابا. خب ما این اسبار سوار نمیشیم چون سزار بابا هست، طبیعتا سوار سزار بابا خواهیم شد. سزار بابا وایسا پسرم، آفرین. خیلی خوب، نداشت سوار اسب خود میشیم. برو بریم. بفرمایید جلو. بفرمایید. یا الله. یارو هم داره نفسای آخر چه میکشه. How are you doing, dear king? Stay with us. You must not miss what is coming. عجب. اوه یکی اینجا ویزون کردم. ایوار هر جا میره یه ذره وحشت و چیز کار میکنه. ببین یه روز زده توی اسپیر. I killed King Ella, King Osbert, King Edmund, and now King Rodri. Who else can claim such a string of victories? Just finish me. It is not my place to interfere in this feud. یه منظره نسبتاً نچسب میبینیم بچه‌ها تو آخرین قسمت واسه کسایی که ذره حساسن به خشونت و اینا. پیشنهاد میکنم که نگاه نکنن. و یکم جلوتر فهم کنم ببینیم دقیقاً بالای همون جایی که پرنده Does داره. he breathe still? Barely. قرار بریم اونجا. Rodri, are you listening? For years I wore this scar with shame. Nicked by a Briton and left alive. I tried to cover it with a beard, a cloak, but as your fame grew, I began to beam with pride. A king gave me this mark. What say you to this, Rodri? Huh? Speak up, you old bag of sweat and grease. اصلا خوشش نمیاد از این کینگ ما رودری. خب همینجا فهم کنم وای میستیم اگه اشتباه نکنم. بله Bring him close. حتما. خب بیا پایین پسرم. شاه گذشته. خب بزنیم ورتار. I am usually the one who wanders off. خیلی با اومده. برو بریم. من استان راک. فکر کنم بعد یه ذره جلوتر بریم بعد کاتسین داره خودش. یعنی اینجوری لازم نیست. آها دقیقاً. Haul him up there to the top and keep him breathing. Finish this quickly, Ivar. عمرن اگه باری همچین کاری کنیم. اصلا به شخصیتش نمیخوره. See here? سونه A hungry blade. Now comes the dragon to feed on his favorite meal. The blood eagle. Ivar, is this? The birth of a blood eagle is a sight to behold, my friend. First, I slice the length of your spine.
That is a Norseman. The true essence of old heroes. The Blood Eagle has no true meaning for Ivar. He is doing it simply to take pleasure in suffering. Now, I pull back the flesh. The method will always outlive the meaning. Few in time will care why this man died. But the how, that is a song for the ages. Oof. The fog between good and evil grows thick over time. But glory never fades. There is nothing glorious here. Life is not pretty. It is a bloody fight. عجب. Out come the lungs, and we spread them like wings. Wow. All of mercy, I can see him now. I have seen enough. We are not finished, Eivor. This saga we have written together, it needs an ending. Here and now. یعنی چی؟ It is ended, Ivar. I'm done with this place. A fight to the death. You and me. If I win, I am the greatest Vikinger who ever lived. If I lose, what a tale you have to tell. You are battle drunk, Ivar. Goodbye. Poor Chilbert. He barely said a word. چی؟ When? I pushed that dragon dagger into his heart. آشغال عوضی. Just a soft little squeal. چه صفت کار ایوار بوده. You sick, cursed fuck out! لعنت بهت Things ایوار. a man must do. The trials one must face. The friends one must betray. To achieve one's destiny. And become king killer forevermore. Traitor! Chilbert was... Like a son to me. Yes, yes. So fight me, Wolf-Kissed, to a آشغال glorious عوضی. death. آشغال عوضی. پدرتو در میارم. This is a life, Eivor. To fight high above the world. Valhalla awaits. الان بزن. به جا خالی خوشگل. بچه هر زمان که به این ضربه بزنید ایوار خیلی به اون لسه واقعا اینجوری میاد چیز میکنه. هر وقت کشید اونور خودشو یه جا خالی بدین که البته الان یکم زود جا خالی داره. آتیش گرفت. وقت این رسیده که سمش کنیم. اینجا ببینم. اینجا ببینم. اینجا ببینم. اینجا ببینم. کتک خوردیم ولی خب خوب سمش کردیم. یه جا خالی برای ناناس. فیسی که میکنه این سمه خیلی حال میده لعنتی. بشین ببینم بابا. بشین ببینم. بشین ببینم. خیلی ضربشو خوردیم. You were too reckless, Ivar! A storm of mindless chaos! Mindless? میدونم یه ذره نامردیه ولکن کسافت عوضی به خاطر خب سونن هم بیاد یه تکونی بهش بده دیگه چرا که نه بزنش سونن بزنش سونن بزنش سونن داری چیکار میکنی چرا خفن میجنگه نه یه جا خالی ناز یه قدرتی یکی دیگه یه جا خالی ناناس خب حالا با چی بزنمش یه دونه اینو افتون بزنم که ببینیم داستانش چی بود دوباره جا خالی خب اینجا وقتای خوبیه که بزنیم نقطه ضعفشو پدرشو در بیاریم و بعد بریم از پشت یه دونه استانتک ناز بهش بزنیم گمشو ببینم اونور Oh, if Uba could see me now, he would rage with disappointment. دوباره عرض کن دوباره کن بنداز Bleed بده من like گمشو ببینم Hold the moment, Eivor. Let me ask you something. چی شده؟ چی میخوای بگی؟ اینجا بچه اگه باش حرف بزنید سریع بلند میشه میزنه لیتون میکنه حواستون باشه Speak then, or I take your tongue.
Will you see your father in Valhalla, Wolf-kissed? Or is the coward in Helheim weeping tears of ice? Come on then, if you're so hot to die. واسه اذیتتون میکنه بعد بهتون حمله هم میکنه. فکر کنم اونجا گیر کرده. نه گیر نکرده طبیعتا. Watch out! ببینم چی میگه. بیا یکم باید بازی کنم. یکم باید بازی کنم. بیا جلو. بیا بزن. بعدی چیه؟ بازم میخوای؟ آتیش گرفت. آتیشت بس شد؟ بگیر چونت. بازم میخوای؟ اینجا اگه وایسیم بعد بچه پرتتون میکنه پایین اگه اشتباه نکنم. آره که چیز بدی هم نیست. فقط یکم خونمون کم میشه طبیعتا. کجا رفت؟ اینجا بریم. بچه من هیچ اسلحه‌ای ندارم باگ داده. بچه من اسلحه‌ای ندارم چیکار کنم؟ باگو ببین چی تیر نمیزنه چیکارش کنم؟ خیلی خوب اوکی شد. یه جا خالی ناناست. دوباره یه ضربه. خب چی میگی تو؟ خیلی خب چجوری تمومت کنم؟ یه دور دیگه اینجا فهم کنم پرت میشیم پایین. بیاد بگیرتمون. بیا بگیر بنازمون پایین واسه اینکه ببینیم قسمت پایینیشم. پرت نشد. دوباره پرت کن. یس. متاسفانه سممون اثر کرد و ریتت شد. البته My long road ends. The Valkyries approach. My axe, Eivor. Hand me my weapon. پیشنهاد میکنم حتما این کار رو بکنید. Odin may have use for you, but this is more than you deserve. Do not shame him. I hear their wings. خدا بیامرزد. اینم از این از سرنوشت ایوار د بونلس، پسر کوچیک رگنار که خیلی هم فیوریس بود، خیلی هم جنگجوی بزرگ و خفنی بود، ولی خب تفکرات خاص خودش رو داشت و نگاه خاص خودش رو به زندگی داشت که خب نتیجهش هم مشخص شد. Carry the body to Quatford. We'll say our goodbyes there. And send a message to Uba. Tell him his brother is dead. متاسفانه بله. خب اون انگشتری که قبلا بهش 600 تا پول داده بودید رو به دست میارید اینجا دوباره و خب طبیعتاً یه جوری پولتون برمیگرده و الان باید میکنم بریم به مقر اولیه‌ای که بهش رفتیم اگه اشتباه نکنم اینجاست. آره درست. و اینجا بودن بخش پایانی شروع شایر رو همراه با هم دیگه میبینیم و سرنوشت اولین پیشنهاد رگنار رو هم با هم دیگه مشاهده کردیم. خیلی خوب رسیدیم. بعد بریم بالا طبیعتا و همین کارم میکنیم. چون فاصله کمه و تو شهر بچه من از اسبم استفاده نمی کنم چون اسب تو فضای شهری یه ذره آرومتر حرکت میکنه و به خاطر همین خیلی علاقه ندارم که سوار اسبم بشم زمانی که توی شهر هستم و خودم معمولا سریعتر حرکت میکنم. خیلی خوب بریم داخل. سلام علیکم. Eivor, hello. Another dark day clouds our victory. Bishop. Uba. Dead at the hands of a Briton. I cannot imagine the shame my brother felt in his final hour. Were it not for this peace, I killed him. You? After peace was made, Ivar murdered Chelbert and pinned the crime on Rhodri to get another swing at him. How do you come to know this? He told me himself.
I am always one who desires the truth, Eivor. But this is a hard thing to hear. Did he die well? خوب مرد. He died a fighter, in all his glory. As he wanted then. With Ivar gone, peace and quiet are now possible. That is something. I will console myself with the thought that we will meet again in Valhalla. Axe in hand. You will. For good or ill, he lived life by his own rules. What man can say better? He lived his life at cross purposes. I often found him strange and his actions puzzling. But not all men are meant to be understood. He needs a proper farewell. I will prepare a ship for his funeral pyre. Bishop, send word to Lady Angharad. Say that her husband died by treachery, and that Ivar has paid the price for it. As soon as I am able. Have you heard from King Ceolwulf? I cannot imagine his grief. He is felled by it. Still, he makes plans for this shire. I am to be Elderman here. Therefore, Shropshire declares herself your friend and ally, and will remain so for the length of my days. I'm grateful, Bishop. God go with you, Eivor, wherever you may lead. دم شما گرم. دم شما گرم. To you, my brother. May your time in Valhalla be bright and glorious. Roll-bringer of battle song. The boneless one sails into a singing glory on a flaming water steed. Wind across the water. The battle maidens beat their wings to carry a king to Odin's hall of corpses. Ivar gone. Shropshire an ally. I should confer with Randvi. خب رفقا، همونطور که دیدید ما شروع هم بخش داستانیش تموم شد. خیلی هم جذاب تموم شد. داستان با تجربه‌گذاری هم داشت نسبتاً و بهتره که برگردیم به پیش رندوی و بهش خبر بدیم که شروع هم در حال حاضر دیگه بخشی از کنم خدمتتون شهر ما هستش که خب طبعا فست ترول می‌کنیم، میریم باهاش صحبت می‌کنیم و این قسمت رو هم تمام می‌کنیم چون به مرز 1 ساعت هم داریم نزدیک میشیم. تو قسمت بعدی حتما براتون یه بیلد جدید میارم با اسلحه‌های جدید که احتمالش هست و احتمال خیلی زیادی، 90% یه بیلد یواشکی تور میبندم و با یه دونه پرداتور بو طبیعتا و سعی میکنیم که یه ذره یواشکی داستان رو اگر شد بیشتر کنیم و اسلحه‌ای رو استفاده کنیم که باز توی همین قضیه به ما کمک میکنن. لول اپ هم شدیم، بد نیست که Yes, one more, and only because you all have such good taste. Now, this one begins a long time ago at a desert oasis, far away, a place of mystery, wonder, and a temple to a hidden god. The guardian of this temple was a proud man, kingly in nature, but not in fact, a protector of holy wisdom. And this protector had a wife, a scholar, who spent her days reading ancient tomes and deciphering the secrets of the desert. Together they had a son, in whom they hoped to instill all their skill and knowledge. The boy was to be a union of their love. But then it came to pass that the king of that land arrived to seize the temple for himself. The protector resisted. In the battle that followed, the boy was killed and the temple was taken. Struck with grief, the protector and the scholar separated. A king who kills a child is an ergi. They should kill him back. Indeed. But for a long time, the protector and the scholar followed solitary paths, seeking for a way to revenge their son. But in their isolation, they found only anguish and pain.
Alone, they could do nothing but weep and thrash at the fates. After many fruitless years, they came together again to mourn their failure. They embraced as they had in their youth. And in that joining, they realized what was missing. Only the union that had produced their son would lead to their victory. So the protector taught the scholar to fight and ride and seek, while the scholar taught the protector wisdom and deep knowledge. As they trained and studied, they became inseparable, moving, eating, sleeping as one. They were never seen apart. Until one day, they met upon the river's edge. They had learned all they could, her from him from her. It was here they kissed and separated. She traveled east, he west. They were never seen again. It is said, however, that once every year, 2 eagles would return to that very spot to linger and look upon the sea. The people of the region like to see these eagles, for they are an omen, a symbol of protection. They turned into birds, like Loki became a salmon. Perhaps. Still, others say that the eagles were their children, born of a love that could never endure. But who is to say for sure? A stirring story. Fanciful, but sincere enough. Me? Fanciful? All of my stories are perfectly and mostly true. جالب. اینم از داستانی که خب مثل نوپنیشای شیرین ردیدی بود که همراه با هم دیگه داشتیمش. بریم با بندی صحبت کنیم و بهش بگیم که اوضاع از چه قرار. خب اون جلو هم نشسته، طبیعتا بریم باش صحبت کنیم و بهش بگیم که اوضاع از چه قرار. طبیعتا هم کارم خواهیم کرد. سلام. We are allied with Shropshire, but at a grievous cost. Young Chelbert was killed. Yes, my scouts told me. Such a tragic death for so dubious a gain. I hope you paid his killers back in kind. Justice was done. Chilbert will be remembered. He was good company in the short time he was with us. He was. این هم هستیم. شروع هم شد بخش دیگه ای از ارزم خدمتتون علایه هایی که توی میز میبینید که بودن 3-4 جای دیگه فهم کنم، شاید 5-6 جای دیگه مونده باشه که باید بریم که خب در قسمتی بعدی حتما این کار رو هم خواهیم کرد. خب رفقا توی برای این قسمت دیگه فهم کنم کافی باشه بچه‌ها و به رسم همیشه اگر نظری پیشنهادی چیزی دارید خیلی خیلی خوشحال میشم تو قسمت کامنت برام بنویسید و همین دیگه. امیدوارم روز خوبی داشته باشید. در قسمت بعدی میبینمتون. بدرود.